مطمئنم تا حالا گل کلم با این دستور جدید و خوشمزه رو امتحان نکردی. قبل از هر چیزی دکمه سابسکرایب و زنگوله رو بزنید تا بریم سراغ آموزش امروزمون. یه گل کلم کوچیک رو آبپز و پوره کنید. یه عدد تخم مرغ، نصف پیمان آرد، یه دونه پیاز رنده و آبگیری شده، کمی خورده نان باگت، نمک، فلفل سیاه و قرمز، زیره سیاه، نعنا خشک، نصف دسته جعفری خرد شده، 2 قاشق غذاخوری پودر سکری. همه مواد رو با هم مخلوط کنید. داخل روغن داغ 2 طرفش رو سرخ کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. دوستان برامون بنویسید که تا به حال این غذا رو امتحان کرده بودید؟ روش شما برای پخت این غذا چیه؟ حتما یه بار تستش کن. مطمئنم به بقیه هم پیشنهاد میدی. نوش جان. ممنون از وقتی که گذاشتید و این آموزش رو تماشا کردید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.